متشکرم. به نام خدا و به نام خلق قهرمان ایران. خواهران و برادران عزیز، من شخصا قصد نداشتم که راجع به مسائل سیاسی روز در اینجا صحبتی بکنیم و ترجیح میدادم که بحث‌های ما جنبه صرفاً آکادمیک خودش رو حفظ بکنه. ولی به هر حال ارتباط ناگسستنی ایدئولوژی و عمل، ایدئولوژی و سیاست گاهی وقتا ایجاب میکنه، به خصوص در رابطه با صحبت‌هایی که این روزها هست، که به خصوص در شرایط برخوردار نبودن از امکانات دموکراتیک ارتباط جمعی تذکراتی هرچند مختصر در همین جا هم بدم. ابراهیم پیامبر زبان حالش این بود که ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین. نماز، مناسک، زندگی و مرگم رو در راه و سمت خدا و تکامل قرار بده. آرزویی که فکر میکنم هر انقلابی موحد از جمله همه ما که در اینجا هستیم درش سهیم و مشترکیم. اگر مسئله نامزدی ریاست جمهوری رو ان شاء الله در این کادر باشه و در همین کادر ببینیم و نه در رابطه با حب جاه و مقام، اگر به ساده سازی های محض در اینجا هم قناعت نکنیم و بر این فکر نباشیم که خدای ناکرده قدمی که سازمان ما برداشته، یعنی معرفی من در رابطه با کشش های دنیوی نیست، و اگر برامون روشن باشه که در موقعیت حساس فعلی در رابطه با همه پاشیدگی های موجود، همه تمایلات انحرافی و ارتجاعی، ایجاد یک ثقل سیاسی و انقلابی چقدر برای استمرار و تداوم انقلاب ما اهمیت حیاتی داره، اون وقت من میتونم تذکرات خودم رو به شما عرض بکنم.
بحث از اینجا شروع میشه که ما همچنان که بارها گفتیم با حفظ نقطه نظرهای خودمون در رابطه با قانون اساسی، یعنی نقطه نظرهای انقلابی خودمون، نه از موضع لیبرال، نه از موضع انحرافی، نه از موضع حقوقی صرف، بلکه از موضع یک انقلابی و موحد راستین انقلابی که بیشتر میخواد عناصر ترقی خواهانی بیشتری میخواد، تمایلات عمیق و رادیکال بیشتری میطلبه، به مقامات مسئول در سطح عالی ترین شخصیت های کنونی کشور وضعیت خودمون رو اعلام کردیم و بهشون گفتیم که در فضای موجود بایستی قدمی برداشت که حتی المقدور به جدایی های انحرافی، به جنگ افروزی ها خاتمه بده یا مقداری اونها رو ترمیم بکنه. این نیت اونقدر مقدس و اونقدر انسانی بود که بلا استثناء تمام اونها تایید کردند و حتی به خود من گفتند که شما فداکاری بزرگی رو انجام میدین، به دلیل اینکه فشارهایی که بعداً روتون خواهد آمد پذیرشش ریسک مهمی محسوب میشه. از نظر حقوقی صرف هم در هیچ جای جهان، در هیچ مجموعه حقوقی سابقه نداره که وقتی قانونی به عنوان اراده اکثریت تلقی شد، اقلیت رو، کسانی رو که حتی بهش رأی ندادن و حتی باش مخالفت کردند، از حقوق موضوع اون قانون محکوم بکنند. به هر حال ما برای اینکه شاید بتونیم تا حدودی در جهت رفع پراکندگی ها، جنگ افروزی ها مؤثر باشیم، دست به معرفی کاندیدا زدیم. اولین قدمی که در تحقیق این مطلب انجام دادیم بررسی لایحه انتخابات اولین ریاست جمهور ایران مصوب شورای انقلاب بود که در تاریخ اول دی در روزنامه ها منعکسه. در اونجا مطابق همون قانون 4 شرط پیشنهاد شده بود برای ریاست جمهوری، یعنی برای نامزدیش: شیعه ایرانی الاصل بودن، سن بیشتر از 30 سال، عدم سوء پیشینه و ماده بعدی مدیر و مدبر و الی آخر. در این قانون به همون ترتیبی گفتم در هیچ قانون دیگری در هیچ جای جهان هم، یا لااقل ما خبر نداریم که بشود اقلیتی رو از حقوق مصوب در قانونی که فرضاً اکثریت بهش رأی داده محروم بکنند. هیچ قید و شرط دیگری نبود. با این همه ما طی تماس‌های متعددی که گرفتیم باز هم بیشتر خاطر جمع شدیم که این امکان برامون هست. این امکان را ما خودمون اینطور می‌دیدیم: به سابقه مجلس خبرگان که طبیعتاً ما خبرگان نمی‌خواستیم، ما مؤسسان می‌خواستیم، ولی وقتی ایجاد شد به هر حال می‌خواستیم تأثیر مثبت و سازنده خودمون رو بگذاریم و با خیلی از نیروهای دیگه در شرکت کردیم. اینجا هم همینطور، یعنی از همون درصد یا قطره‌ای از آزادی و دموکراسی هم هست که از کانال اون بشه تأثیر گذاشت، طبیعتاً نمی‌خواستیم دریغ بکنیم و این چیزیست که طبیعتاً جناح مقابل خیلی بایستی خواستار اون باشه. بر این اساس
به ما گفتند که میتونیم ثبت نام بکنیم، ولی برخلاف سایر کاندیداها خودمون به هیچ وجه اعلام نکردیم، برای اینکه به فرض اگر اشکال قانونی هست باز هم بررسی بشه. اجازه بدین عین نامه‌ای رو که من به امضای خودم نوشتم در آخرین روز امکان کاندیداتوری، یعنی 8 دی ماه، این نامه از طرف سازمان به وزارت کشور داده شده. این فتوکپیش هست. وزارت محترم کشور، سازمان مجاهدین خلق ایران بدین وسیله برادر مجاهد آقای مسعود رجبی را به عنوان کاندیدای ریاست جمهوری معرفی و مدارک مربوطه را نیز به پیوست تقدیم می‌دارد. با تشکر، مجاهدین خلق ایران. بلافاصله بعد من این نامه نوشتم به معاون وزارت کشور که باز این رو هم میخونم. وزارت محترم کشور، جناب آقای دکتر میرسلی، ضمن اعلام آمادگی برای نامزدی ریاست جمهوری تقاضا میکنم تا اطلاع ثانوی از نام این جانب به ویژه در مطبوعات کشور خودداری فرمایید، به خصوص اینکه با توجه به مطالبی که جناب آقای فلانی که عمدن اسم رو نمیگم در جریانش هستند، هر لحظه امکان صرف نظر کردن از کاندیداتوری وجود دارد. این رو منظم کردن به اون و فرستادن. منظور ما این بود که مطالعه بکنند، چون قصد خیری داشتیم و در صورتی که به هر حال مصالح اقتضا نمی‌کنه، قانون که وضعیتش روشن بود و اعلام نکنیم. وقتی شما میگین که قانون اینه ولو طرف مقابل شما قبول نداشته باشه، معناش این است که اگر اون بگه خیلی خوب من با حفظ نقطه نظرهای خودم در این چارچوب با شما کار میکنم، دیگه هیچ مطلبی باقی نخواهد موند. نظیر همون مثال خبرگان که زدم. بنابراین ما صبر کردیم تا بعد وزارت کشور خودش اسم من رو اعلام کرد. مشروع قضایا البته محتاج فرصت دیگری است و شاید هم زمانهای دیگر تا دقیق‌تر و مستندتر و موثق‌تر اینها رو عرضه کنیم به مثابه گزارشی به تمام مردم ایران. اما بعد سرتیتر قضایا به این ترتیب بود که تمایل بر این بود که من شخصا کنار برم، ابتدا از تبلیغات یعنی از رادیو و تلویزیون و بعد هم از کاندیداتوری. و تا به امروز که طبیعتاً موضع ما این است که چون از کانال قوانین موجود وارد شدیم، هر وقت از این لحظه به بعد مسئولین به فرض تشخیص بدن که کاندیداتوری ما خلاف قانونه، حتما خودشون خط خواهند زد و ما هم این رو گردن میگذاریم. نه تنها گردن میگذاریم، بلکه از همه خواهران و برادران هم میخواهیم که با آرامش کامل، با صبوری و متانت انقلابی با قضیه برخورد بکنن. ولی تا وقتی که مسئولین اعلام نکردند، ما هیچ تغییری در اوضاع به نظرمون نمیرسه. اینها چیزهایی است که برای تاریخ آینده هم درس خواهد بود. تا اونجایی که به ما مربوطه، ما بر اساس اعتقادات نسلی که فقط به فقط رنج‌های انقلاب رو تحمل کرده، بر اساس شرافت و آرمان
میلیون ها زن و مرد آزاده‌ای که در سراسر کشور مسئولیت دفاع از خواستهای برحقشون رو در رابطه با انتخابات ریاست جمهوری مسئولیت سنگین رو بر دوش ما گذاشتند، حرفمون این است، حرف همه، که چوب، چماق و عوام فریبی دیگر اثر ندارد. اگر قانون شکی نیست گردن خواهیم گذاشت، اما شانتاژ و تهدید چیزی نیست که در مقابلش سرفرود بیاریم. اگر این نسل در مقابل شانتاژ و تهدید سرفرود می آورد، امروز این انقلاب در اینجا نبود و بسیاری مقامات هم در جایی که نشستند نبودند. بنابراین فکر میکنم مطلب روشنی باشه که مسئله به هیچ وجه نه مسئله یک فرد و گروه، بلکه مسئله آرمان و برنامه است که میلیون ها هموطن آزاده خواست. برنامه‌ای که ما در هر شرایطی پیگیریش خواهیم کرد. و فکر میکنم تنها چیزی که ناشکستنی است اراده نسلی است که در صفوف مقدم این انقلاب رو به اینجا رسونده. ما با این موضع‌گیری منطقی بودن خودمون رو نشون میدیم، احتراممون رو به قوانین و مقررات ولو که بر اونها ایراد داشته باشیم یا در بعضی جاها قبولشون نداشته باشیم نشون میدیم. اما اگر برخی نیروها بخواند به قانون خودشون احترام نگذارند، اگر بخواند فشارها رو از حد تحمل ما فراتر ببرند، در اون صورت دیگه مسئولیت به عهده ما نیست. بنابراین نیازی به تحریک، نیازی به تهدید و نیازی به شانتاژ نبود، مگر اینکه بخواهیم وانمود کنیم مردم، فلان حزب یا فلان گروه یا فلان فرد رو چه کردند. چرا که اگر مسئله قانون باشه بحث روشن است. پس میلیون ها نفری که در رفراندوم قبلی شرکت نکردند، نه تنها خودشون بل شاید اعقابشون هم بایستی همشهری درجه دوم تلقی بشند. به هر حال تا اونجایی که به ما مربوطه سعی خواهیم کرد که نهایت آرامش و تسلط بر اعصابمون رو حفظ بکنیم در مقابل برخوردهای هیستریک بیش از این به آتش اختلافات دامن نزنیم و سعی خواهیم کرد که روی اصولمون استوار بمونیم. چرا که قبلا هم اعلام کردیم ما دستن در کار تجربه کردن امر خطیری هستیم
که خدا کنه نتیجهش مثبت باشه. بنابراین باز هم اجازه بدین تکرار کنم، تهدید و شانتاژ تنها چیزی است که نبایستی بر اراده یک مجاهد خلق تأثیر داشته باشه، مگر اینکه مقامی مسئول یا قانونی پا پیش بگذاره و نظرش رو بده، که در اون صورت ما نه تنها اون رو خواهیم پذیرفت، بلکه سعی خواهیم کرد باز هم هرچه بیشتر و بیشتر اعصاب خودمون رو کنترل بکنیم و مسئولیت‌های خودمون رو در قبال انقلاب انجام بدیم، ولو اینکه دیگران انجام ندهند. بله، آخرین نکته‌ای که می‌خواستم بگم که ربط مستقیمی پیدا میکنه به بحث‌های ایدئولوژیکمون اینه که یک جریان حق و بالنده از قضا دقیقاً از درون همین کشاکش‌ها اصالت خودش رو اثبات میکنه. نوسانات لحظه‌ای مهم نیستند، نتایج دراز مدت هستند که بایستی در مسیر تکامل بهشون چشم دوخت. بنابراین به رغم همه فشارها ما هیچ عدم رضایت درونی نداریم و می بایستی لبریز از شکر نسبت به خالق و خلق باشیم. اصولاً مبارزه همینه. اگر جریانی حامل رسالت‌های سنگین نبود، اگر اعتبار تاریخی کافی و وافی نداشت، مسلماً این فشارها روش نمی آمد. به همین دلیل من اجازه میخوام به تمام خواهر و برادرانی که این روزها دشنام شنیدند، کتک خوردند، مجروح شدند یا قلبهاشون جریحه دار شده تهنیت بگم. تهنیت به خاطر اصالت و حقانیتی که حالا در شکل کنونی شما از این طریق اون رو تعقیب میکنید. امر ما هیچ جایی برای شکست و خواری و بنبست به رسمیت نمیشناسه. به همین دلیل بایستی فوق العاده هوشیار باشیم از لوس شدن مواضعمون، از به ابتذال کشونده شدنشون توسط نیروهای شناخته شده خودداری بکنیم. برای ما مهم این نیست که چه تعداد رأی بیاریم یا نیاریم. اون چیز که تا به حال اثبات شده و خودش هم تهنیت داره و مرهون همین مقاومت ها و نیات پاک و صادقانه هست اینه که بالاترین کیفیت تکاملی جامعه‌مون تا امروز که هنوز در نیمه راه انتخابات هستیم موضع خودش رو مشخص کرده. این موضع همچنان که گفتم چیزی نیست که وابسته به یک فرد یا فقط گروه باشه. این آرمان‌ها، خواست‌ها و حقوق عادلانه است که میلیون‌ها هموطن آگاه، مبارز و شجاع و شرافتمند با این تفاوت
که پنج بوکس یا تریبون‌های قفل شده به دست ندارند تا حالا موضع خودشون رو مشخص کردند. به همین دلیل باز هم بایستی یادآوری بکنیم مسئولیت سنگین فرد خودمون رو برای حراست از این آرمان و از این برنامه. برای حراست از اونچه که تا به حال بهش رسیدیم و برای محافظت در مقابل انواع و اقسام توطئه هایی که همچنان تهدیدمون میکنند. هرچقدر فشارها بیشتر بشند البته که ما ارادمون رو بیشتر صیقل میزنیم. هرچقدر ناراحتی های بیشتری برامون فراهم بکنند البته که ما شور ایدئولوژیکی بیشتری احساس میکنیم. شما یادتون هست گویین که من نمیخوام مسئله رو فردی بکنم، ولی به هر حال مثالی که الان به ذهنم میرسه فقط همینه. فردی که گفتم منظورم در رابطه با خودم بود. به هر حال ما تا اون جایی که در توان داریم، تا اون جایی که صداقت داریم که درست بفهمیم، سعی میکنیم درست عمل بکنیم. خب حالا اجازه میخوام که برگردیم به بحث اصلی خودمون. تبیین جهان قسمت 23. سومین قاعده تکامل، جهتداری یا برگشت ناپذیری جریان تکامل. بخش اول، تعریف و بررسی جهتداری در مراحل مختلف تکامل. بسم الله الرحمن الرحیم. قاعده سوم، یک جهت بودن، برگشت ناپذیری یا جهتداری تکامل. اگر یادتون باشه گفته بودیم که تکامل یک مجموعه و یک کلیت واحد هست. درست مثل یک آدم که نمیتونیم ما توان اندیشیدن یعنی تفکر و آگاهیش رو از توان تکلم جدا بکنیم. اینجام تکامل اگرچه ما از زوایا و سیماهای مختلف مورد مطالعه قرارش میدیم، ولی یک کلیت واحد هست. بنابراین این برای سهولت و ساده کردن کارمون هست که قواعد و نظاماتش رو که خودشون جدایی ناپذیرند چون یک چیز هستند، ما جداگانه و تحت عناوین یا فصول جداگانه مطالعه میکنیم. به هر حال حالا بعد از پیچیدگی و شتاب نوبت قاعده دیگری است تحت عنوان برگشت ناپذیری یا جهتداری. حالا میریم بر سر تعاریف این مطلب و بررسیش در مراحل مختلف جریان تکامل.
یک بردار رو در نظر بگیریم، یک فلش، خطی که شبیه به فلش هست. چه تفاوتی با خط معمولی داره؟ یک خطی که حالت فلش رو نداره. تفاوت در سمت داشتن بردار هست. متوجه سمتی است، در حالی که خط معمولی سمتی رو حکایت نمی‌کنه. خیابانی یک طرفه. تابلوی ورود ممنوع در سمتی از این خیابان نشان از این دارد که تنها از یک سمت میتوان وارد آن شد. حرکت در خیابان یک طرفه تنها به یک جهت است. دور زدن و برگشت ممنوع است. رودخانه‌ای بزرگ، آبی خروشان، موج‌هایی که بر روی هم غلط خورده در جهتی مشخص از یکدیگر عبور می‌کنند. آب رودخانه در سمتی مشخص پیش می‌رود. هنگامی که از بالا به رودخانه بنگریم، گویا درختی با ریشه‌هایش بر روی زمین پهن گردیده است. در نقطه‌ای که به منشأ آب نزدیک می‌شویم، بستر اصلی رودخانه که بیشترین حجم آب را در خود جای داده به چند شاخه تقسیم می‌شود. کمی بالاتر هر شاخه نیز به چند شاخه کوچکتر و این روند ادامه دارد تا برکه‌های کوچکی که از دامنه و قله کوه آب را در خود جاری می‌کنند. با نگاهی کلی‌تر حرکت آب در رودخانه از قله به سمت اقیانوس است. آبی که از صدها و هزاران برکه کوچک جاری شده تک به تک قطراتش در مسیر یک جهته رو به اقیانوس ره می سپارند و در نهایت به آن می پیوندند. در این فرایند وقتی به یک قطره آب که در سرچشمه در آب باریکه‌ای خود را شناور می سازد نگاه کنیم، شاید آن قطره را در حال دور شدن از اقیانوس ببینیم، چرا که آب باریکه در میان پیچ و خم صخره‌ها بارها تغییر جهت می‌دهد. اما وقتی پهنای دیدمان را گسترده تر سازیم، در میابیم که در مجموع سمت و جهت حرکت آن قطره آب و تمامی قطرات دیگر به سوی اقیانوس پهناور با شتابی دم‌افزون است. حرکتی یک جهته بی بازگشت که هرچه رو به پایین می آید شتابی دم‌افزون می گیرد. حالا با این سه مثال از بردار گرفته تا رودخانه تا حدودی میتونیم متوجه بشیم که وقتی میگیم تکامل جریانی است جهتدار، یک طرفه و برگشت ناپذیر، منظور چیه؟ با این تفاوت بسیار مهم که برخلاف رودخانه سمت حرکت نه به پایین بلکه به بالاست. یعنی علی رغم این که محور حرکت قطره های آب رو به پایین بود، در اینجا رو به بالاست. اونجا قطره ها مثلا از آسمون می آمدن به سمت کوهسار، از کوهسار به طرف جلگه و دشت و بالاخره می پیوستند به اقیانوس، در حالی که در تکامل درست معکوسه، درست ضد آنتروپیک هست. به جای رفتن به سمت پایین به بالا هست. پس شاید بهتر باشه اینجا تکامل رو به یک درختی تشبیه بکنه.
با یک تنه اصلی و شاخ و برگ‌های فرعی. میخوایم نتیجه بگیریم که در جریان تکامل یک مسیر اصلی وجود داره و در مسیرهای فرعی اون مسیر اصلی مسیری است که بستر اصلی رشد و کماله. در مسیرهای فرعی سرانجام به بنبست میرسیم و خلاصه نافرجام هستند. همچنان که شاخه‌های فرعی دیر یا زود از رشد باز می ایستند و شاخه اصلی است که باز هم سرک میکشه به بالا. باز هم بر اون تارکش پیوسته جوانه‌های جدید و شکوفایی‌های جدید رو ملاحظه خواهیم کرد. جوانه‌های بالنده اینجا در تکامل، رهایی، آزادی، خروج از پستی، محدودیت، کوتاهی. به این معنا که راه پیشرفت تکامل هم فقط در همین مسیر اصلی هست که بازه. در سایر مسیرهای فرعی دیگه به بنبست رسید. مثلا الان حیوانات دیگه راه کمالشون باز نیست. این جامعه انسانی است که راهش بازه. یا مثلا جریان‌های کهنه اجتماعی رو ببینیم، اونهایی که عمرشون سپری شده یا زوال تاریخیشون فرا رسیده، از اونجا که آینده‌ای براشون متصور نیست، هیچ شکوفایی جدیدی هم نخواهند داشت. به هر حال گفتیم که فرق جریان تکامل با جریان آب در این است که جریان تکامل رو به صعود و رو به بالاست. و اگر یادتون باشه ما این جریان رو از اون ابر بیشکل و هیدروژنی اولیه آغاز کردیم و تا جامعه امروزمون و ادوار مختلف تکاملش رسوندیم. از اون جایی که اگر یادتون باشه به قول قرآن و کان عرشه علی الماء، ماده بیشکل، از اونجا شروع کردیم، مرحله به مرحله تعقیب کردیم و دیدیم که الان در کجا هستیم. یعنی دیدیم که تکامل یک زمانی از دریاها بیرون اومد، راه دشت و جلگه رو گرفت، بالاخره الان داره در هیئت اجتماع به خودش ادامه میده. البته بخوایم دقیق‌تر صحبت بکنیم و واضح‌تر مطلب رو بفهمیم، مثال درخت هم به هیچ وجه گویا نیست. پروفسور اوپارین تلاش کرد که این برگشت ناپذیری و یک جهته بودن رو به تیر زمان تشبیه کنیم، پیکان زمان. ولی او هم در کتابش چند لحظه بعد از اینکه این مثال رو میزنه، مثال رو نارسا تلقی میکنه و سراغ موشک میره. منتها موشکی که به جای اینکه دینامیزمش پایان پیدا کنه و سرعتش کم بشه، دائما سرعت زیاد میکنه. نوشته که ما در جهانی زندگی میکنیم که بلا انقطاع تحول پیدا میکنه. تکامل پروسه برگشت ناپذیری است، یعنی جریان برگشت ناپذیری است. از این رو غالباً به تیر زمان تشبیه میشوند که فقط در یک جهت سیر میکنند. ولی ما باید در پرتو دانش کنونی خود این تصویر را کهنه تلقی کنیم. سرعت تیر همیشه کاهش می‌یابد. برعکس، همانطور که در فصل پیشین دیدیم، سرعت تکامل
همیشه افزایش می‌یابد. از این رو بهتر است با یک موشک مقایسه شود که سرعت خود را در طی مراحلی افزایش می‌دهد. مراحلی که قبلا ما دیدیم، در هر مرحله یک پدیده در نوک پیکانش قرار می‌گیرد. نگاهی به روند 13 میلیارد و 700 میلیون ساله تکامل پرده از حقیقتی دیگر برمی‌دارد. تکامل در هر مرحله از حرکت خود پدیده ای را در نوک پیکان قرار داده است. پدیده ای پیشرو، راهگشا و بنبست شکن. بله، با این برگشت ناپذیری یا یک جهت بودن و جهت داری میخوایم بگیم که یک راهه که حاکمیت داره، یک مسیره که اصالت داره. هر کس و هر چیز هم خلاف اون قدم برداره یا رشد و تکاملش به بنبست میرسه یا دچار قهقرا و ارتجاع خواهد شد و اون وقت فنا و نابودی دیگر حتمی است. میخوایم بگیم که دوران‌هایی که سپری شدند دیگه باز نمیگردند، دیگه به گذشته باز نمیگردیم. ما آینده رو پیش رو داریم. بازگشت اصلا متصور نیست. شاید بشه دور از چشم دیگران در یک خیابون یک طرفه بازگشت و دور زد، اما در اینجا امکان نداره. امکان نداره که ما دوباره برگردیم به عصر حیوانات. راه فقط در جلو بازه. مشخصاً مثال بزنیم. دیگه کره ارض لگدکوب جانوران درنده در شرایطی که انسان نبود نخواهد شد. دیگه وحوش حکومت نخواهند کرد بر زمین. دیگه دایناسورها باز نخواهند گشت. اونها سپری شدند، رفتند و گذشتند. اینجا نتیجه میشه که فقط پیشرفت ضروری و قطعیه، فقط راه جلو بازه، یعنی حرکت سمت داره. اگرچه با نوسان و شکسته، ولی به هر حال بردار مانند. به قول ففر، جهان دیگر به صورتی که داشت باز نخواهد گشت. جهتداری در قلمرو دنیای معدنی و عناصر. اگر یادتون باشه در قلمرو دنیای معدنی دیدیم که چطور می آمدیم رو به جلو، رو به بالا، در اثر تلاقی اتم ها، تبدیل هیدروژن به هلیوم، بعد کربن و الی آخر. بعد رسیدیم به اون جایی که عناصر رادیواکتیویته اومدند. بعد اصلا کل مرحله عوض شد. هر روز با پیچیدگی زیادتر مواجه شدیم. همش نوآوری بود، تلاشی و تجزیه، اگر هم بود مقطعی بود و گذرا. سمت پیچیدگی بود، ازدیاد و تفصیل و گسترش اعضا و اجزا.
عناصر رادیواکتیو تمایل داشتن به این که اونقدر سنگین شده بودن که خودشون رو سبک بکنن، بتکونن و به تعادل بیشتری از این طریق دست پیدا بکنند. کما اینکه همزمان با این قضایا کهکشان‌ها که داشتند شکل می‌گرفتند، اونها هم جهت مشخصشون شکل پذیری بود، رو به بالا بود، مثل اون مثال رودخونه که البته گفتیم معکوسش به جای پایین رو به بالا. جهتداری در قلمرو دنیای عالی. به همین ترتیب در قلمرو دنیای عالی، دنیای ما قبل حیات، دنیای بلافاصله ما قبل حیات، وقتی از مراحلش صحبت می کردیم دیدیم که درست با همون نظم و ترتیب تولد یک نوزاد، همه چیز، همه مقدمات با نظم مشخص خودشون در حال آماده شدن بودند. مثلا در رابطه با نقش آنزیم ها یا کاتالیزورها که در اون دفعه گذشته صحبت کردیم، می‌بینیم که چطور پروفسور اوپارین هم تاکید میکنه که محصولاتی که یکی بعد از دیگری برای ایجاد حیات می اومدند، همه در یک جهت جداً معین تغییر میکنند، یعنی جهت یافته. درست تصور بکنید راننده‌ای رو که طوری از میون سایر افراد یا ماشین‌های دیگه عبور میکنه که مثل این که مشخصاً دنبال چیزی است، به جایی میخواد بره، یله و رها و سرگردان نیست. سر پیچ‌ها، سر دستاندازها خیلی خوب رد میکنه، سر جاهایی که میخواد استکاک پیدا کنه با سایرین. این به خاطر یک جهت بودن، برگشت ناپذیری و جهتدار بودن تکامل هست. قبلا دیدیم که یک معین عمل نه تنها جریانات رو شدت میبخشید، تسریع میکرد، بلکه جهت میداد، آدرس میداد، در حالی که خودش تغییر نمیکرد، خودش مایه‌ای از خودش آنچنان نمیگذاشت. در بسیاری موارد دیگه این معین عمل‌ها گویی وظیفه این رو به عهده دارند که واسطه دو تا چیز یا دو تا مرحله بشن، این رو به اون برسونن و بعد مسئولیتشون تمامه و دیگه نقشی ندارن، حتی از بین میرن. خیلی در تکامل نمونه داریم که وقتی مرحله‌ای به مرحله دیگه تبدیل میشه، اشکال واسط، اشکال میانجی دیگه از بین میرن. نه که تکامل رو به بالاست، همیشه صعود میکنه. در بسیاری موارد مثل این که به نردبان هایی که از اونها سقوط کرده دیگه نیازی نیست، به اون اشکال، اون موجوداتی که نقش خودشون رو، نقش تکاملی خودشون رو بازی کردن و دیگه نیازی بهشون نیست، که گویی اینها اصلاً در جهت اون یکی اومدند، همچنان که نردبان رو برای صعود آمده بود، که خلاصه این رو میرسونند که جریان جهت داره، جریان به سمتی متوجه. اگر شنیده باشین در این گلهای بهاری بعد از لقاح، پرچم و سایر اندامها، وقتی که اون جرثومه و نطفه میوه بسته شد، دیگه به اون اندامها نیازی نیست، واسط بودند که گویی مقدمه‌ای بودند، وسائلی بودند برای اینکه ما به میوه و به ثمر برسیم و بعداً دیگه نیازی بهشون نبوده. البته شواهد بسیار قاطع‌تر از این چیزها هم هست، شواهدی که بیش از پیش این یک جهت بودن و
جهتداری تکامل رو نشون میده. مثال میزنم، شاهدی اونقدر قاطع که وقتی از یک مرحله تکامل به مرحله دیگه میریم، مرحله جدید شرایط ایجاد مرحله قدیم رو میخوره. نه که دور زدنی مطرح نیست، نمیگذاره دیگه پدیده قبلی ایجاد بشه. هر پدیده‌ای برای ظهور خودش احتیاج به شرایطی داره. حالا پدیده نو شرایط کهنه ای رو که خودش از اون تو در آمده بود خودش میخوره و دیگه امکانی برای رشد بهش نمیده. این مطلب از مقدماتی ترین تا عالی ترین مراحل تکامل صادر. مثال، از موجودات و شرایط بی حیات ما رسیدیم به حیات و به زندگی. اول که حیات نبود، اول که زندگی به معنای دقیق کلمه نبود. خب الان هر موجود زنده از والدین بلافاصله خودش بیرون میاد. چرا امکان این نیست که دو مرتبه از موجودات و اجسام بی حیات خب بازم حیات خلق بشه؟ زمین سیاره‌ای در میان میلیاردها میلیارد ستاره و سیاره دیگر، اما پدیده‌ای هست که خانه ما را در تابلوی تمامی ستارگان و سیاره‌های بیشمار با قلم ویژه‌ای رنگامیزی کرده است: زندگی. دنیای دانش امروز به روشنی دریافته که زندگی نه به صورت یکباره، بلکه بر اثر روندی تکاملی و طولانی از مولکول‌های بیجان در مرحله تکامل عالی آفریده شده است. مولکول‌هایی که به آنها مواد پیش زندگی گفته می شود. در سالهای 1950 تیهارد دوشاردن، پژوهشگر پیشروی فرانسوی، یک بار دیگر نگره تکامل داروین را مطرح کرد. او از پیش زندگی به مثابه مرحله‌ای میان جماد و زندگی در دوران اولیه زمین سخن گفت که در سال 1952 به وسیله استانلی میلر ثابت گردید. حال یک پرسش بر تابلوی پژوهش دانشمندان نوشته شده بود: آیا اکنون نیز میتوان در گوشه‌ای از یک اقیانوس برکه‌ای یا آبی راکد از پیش زندگی و مواد عالی زندگی آفرید؟ هنگامی که در آبگوشت‌های اولیه حیات به وجود آمد، به دلیل کثرت یافته‌های حیاتی، همه آبگوشت اولیه که شرایط ایجاد یافته‌های حیاتی بود به مصرف رسید. از این پس دیگر امکان به وجود آمدن حیات به آن ترتیب منتفی است. داروین می گفت اگر امروز در مردابی کوچک مولکول‌های قابل تکامل وجود هم داشته باشند، باز قادر به تکامل نخواهند بود، چرا که موجودات زنده کنونی آنها را از میان میبرند. یعنی وقتی زندگی پدید آمد، به همه چیز غلبه کرد، حتی ریشه های خود را هم نابود ساخت و اجازه نداد گونه های دیگر تکامل به گونه‌ای مسالمت آمیز ادامه یابند. الکساندر اوپارین، زیستشناس و شیمیدان شوروی، و جان هالدان انگلیسی ابراز کردند شرایط زمین اولیه با شرایط امروزی آن بسیار متفاوت بوده است.
در آن دوران جو زمین نه ازوت داشته و نه اکسیژن و تنها مخلوطی نامناسب از هیدروژن، متان، آمونیاک و بخار آب مستعد برای پیدایش مولکول‌های مرکب بوده است. از طرفی در دوران پدید آمدن زندگی از مولکول‌های عالی، جو زمین احیا کننده بود، چرا که هنوز اکسیژن که عنصر اکسید کننده است در جو زمین وجود نداشت. بدین ترتیب بستر پدیدار گشتن زندگی مهیا بود. اما پس از پیدایی زندگی، موجودات زنده و به ویژه گیاهان در یک فرایند اکسیژن تولید کردند. بدین ترتیب پس از گذر زمانی طولانی، جو زمین دارای اکسیژن گشته و اکسید کننده گردید. حال دیگر در چنین جو اکسید کننده ای، بستر پدیدار گشتن زندگی از پیش زندگی از میان برداشته شد. بدین سان زندگی پایه‌های پدیدار گشتن خود را از پیش زندگی سوزاند. در اون زمان جو زمین احیا کننده بود، الان جو اکسید کننده است. در اون موقع اشعه ماوراء بنفش مستقیما میتابید، الان در اثر اتمسفر حیاتی و مجموعه تغییرات دیگری که الان باعث شده که ما به اینجا رسیدیم، یک تور 3 کیلومتری اوزونی به صورت یک چتر گرداگرد جو رو فرا گرفتیم. اگر یک لحظه اون تور نمی بود، که خود تور معلول اتمسفر حیاتی است، اگر یک لحظه اون نمی بود، ما در هر ثانیه هزاران هزار سنگ تو سرمون میخورد از کرات دیگه، در حالی که اون تور مانع دخول خیلی از اجسام آسمانی میشه و در ضمن اون در ضخامت و کلفتی خودش اونها رو ذوب میکنه. خب خود حیات به خلق اتمسفری کمک کرد، شرایطی رو ایجاد کرد که دیگه خود اون شرایط مانع اینه که به شیوه قدیم حیات خلق بشه. عده‌ای از دانشمندان تجربه کردند در یک نقطه بسیار دور اقیانوس آرام و بسیار عمیق که فکر می‌کردند شرایط حیاتی خیلی کم هست، این کار رو تجربه کردند. دیدن به مجرد اولین واکنش بلافاصله همسایه‌های حیاتی، مجموعه ذرات ریز و درشت و شرایطی که در اونجا هست، این رو میخورن، امکان بهش نمیدن که به طریق قدیم رشد بکنه. مثال دیگری بزنیم. اگر انسان خودش نتیجه موجودات عالی ما قبل خودش هست که طی مراحلی به اینجا رسیدند، به هیئت و کسوت و سیمای ما رسیدند، پس چرا همون تکرار نمیشه؟ یک گوشه دنیا همون جریان رو، همون تبدل رو باز هم بایستی ببینیم. دیگه نمیبینیم. اون شرایط تاریخی، اون شرایط ویژه جغرافیایی و مجموعه اوضاع احوالی که اون تغییر رو به این ترتیب خلق کرد دیگه تمام شده و ما بهش باز نخواهیم گشت. این مطلب رو تو جامعه هم میتونیم ببینیم. یک سازمان انقلابی رو ببینیم. اگر واقعا انقلابی هست، اگر به نیازهای تکاملی جامعه پاسخ میده، اگر قادر شرایطی رو که در اون شرایط به سر میبره درک بکنه، اعم از شرایط سیاسی، اجتماعی، اقتصادی، پلیسی، امنیتی، تمام اینها، اگر قادر هست، اگر اینا رو درک کرده و توی این درست حرکت میکنه، خود این آنچنان رشدی خواهد داشت که اجازه نخواهد داد سازمانی نظیر خودش ایجاد بشه.
نه که دست من و شما باشه، نه، به این دلیل که اگر درست باشه و درست حرکت کنه تحلیل خواهد برد بقیه رو که در همین خط هستن در خودش با هم یکی میشه، در هم ادغام میشن، متحد میشن و به هر حال جایی نخواهد موند، چون به گذشته که بر نمیگردیم اگر این درست حرکت بکنه. البته پس وای به حال ما اگر غلط حرکت بکنه. اگر غلط حرکت بکنه از صحنه محو خواهد شد، نفی خواهد شد، به قول قرآن لعنت خواهد شد، نفرین میشه، آفرینشش و حرکتش دیگه تأیید نمیشه، بیرون انداخته میشه. ولی اگر درست حرکت بکنه معناش این خواهد بود که اون شرایطی که باعث شد به این ترتیب این خلق و ایجاد و رشد بشه اون سپری شده و دیگه چیزی نظیر خودش از کانال خودش امکان پذیر هست. مگر اینکه خب این سازمان از بستر انقلابی خودش، از ایدئولوژی انقلابی خودش بیاد بیرون، همونطور گفتم به قهقرا بره، تسلیم طلبی بکنه، سازشکاری بکنه و الی آخر. در مقیاس جهان به ترتیبی در شرایط اقتصادی اجتماعی داخلی و خارجی، ملی و بین‌المللی خاص، کشورهای صنعتی امروز تونستن تبدیل بشن به سرمایه‌داری‌های پیشرفته. آیا باز هم امکان داره که ما در مسیر رشد سرمایه‌داری تبدیل بشیم مثلا به فرانسه یا انگلیس یا امریکا یا ژاپن، رؤیایی که شاه داشت؟ نه، تموم شد. در مسیر رشد سرمایه‌داری ما هیچ وقت نخواهیم توانست به قدرت تکنیکی و امکانات اونها برسیم. در مسیر سرمایه‌داری وقتی میگم یعنی در چارچوب روابط سرمایه. چرا؟ برای اینکه اوضاع احوالی که توی اون اوضاع احوال ژاپن از مدار عقب ماندگی خارج شد، اون اوضاع احوال دیگه سپری شده که ژاپن تونست یک سرمایه‌داری پیشرفته باشه. اون اوضاع احوال چی بود؟ هنوز سرمایه‌داری قاطعانه وارد مرحله سوم رشدش نشده بود. به عبارت دیگه توان سرمایه هنوز از مرزهای ملی تجاوز نکرده بود. تولید اونقدر کلان نبود و سرمایه که راهی مرزهای بین‌المللی بشه، از مرزهای ملی خارج بشه. تأکید روی صدور کالا بود نه صدور سرمایه. خب مبتنی بر این صدور سرمایه اون شرایط تاریخی و مجموعه اوضاع احوالی که اون تغییر رو به این ترتیب خلق کرد دیگه تمام شده و ما بهش باز نخواهیم گشت. اون اینها رو تبدیل میکنه به زائده خودش. اون مثل همون مثالایی که قبلا زدیم اینها رو میخوره، مانع رشد اینها به طریق قدیم میشه. اون موقع اینطوری نبود. پس اگر ما خواستار رشد واقعی اقتصادی هستیم محاله بتونیم در مسیر سرمایه‌داری به اونجاها برسیم. باید راه جدیدی برای رشد اقتصادی پیدا کرد و این همون رویای ابلهانه شاه بود. میخواست ایران رو ژاپن بکنه. چقدر پول ریخت، چقدر ریخت و پاش کرد، ولی امروز همه ما میدونیم هر چقدر هم صنعت هست که نیست منتاجه، کشاورزی هم که بود نیست. برای اینکه حالا شما در اتمسفر جهانی به سر میبرین که تا قطع کامل همه وابستگی ها امکان نداره بگذارند رشد کنیم. مفهوم واقعی استقلال رو در اینجا بایستی جستجو کرد. بله، راه رشد سرمایه‌داری دیگه بسته است. دنبال یک رشد تولیدی باید رفت. دنبال رشد انقلابی باید رفت.
منظور از رشد توحیدی چیه؟ رشدی که مبتنی باشه بر نفی تبعات، رشدی که اهرمش مستضعفین به معنای دقیق جامعه، یعنی کارگر دهقان هستند. رشدی که در اون بسیج تمام خلق لازمه. منهای این امکان نداره مگر در شعار، مگر در حرف. تکامل هم که میدونیم زیاد گوشش به این حرفا بدهکار نیست. خب صحبتمون از توی دنیای عالی بودیم، جهتداری رو در اونجا میگفتیم، بعد رسیدیم به اشکال واسطه، همون میانجی ها. از اونجا رسیدیم به این که این اشکال بعداً از بین میرن. بعد برای شاهد آوردیم. یکی از شاهدها این بود که بر نمیگردیم به گذشته، این بود که پدیده نو خودش شرایط تکرار گذشته رو میخوره، از بین میبره. این بارزترین نشان برگشت ناپذیری یعنی جهتداری است. بذارین در قلمرو حیات قضایا رو تعقیب بکنید. جهتداری در قلمرو حیات. گفته بودیم که جریان تکامل که راه رو بر هر برگشتی سد میکنه، از میان امکانهای متعدد، 4 راههای متعدد یکی رو انتخاب میکنه که گویی آدرس داره. کلمه انتخاب یا گزینش که در جوهر معناش هم ردیف با جهتداری، وقتی من سر 4 راه اینو انتخاب میکنم یا اونو نمیکنم از اونجا رد میشم، یعنی جهت دارم، آدرسی دارم. کلمه انتخاب همیشه برای زیستشناس ها، اونهایی که در قلمرو حیات تحقیق میکنند، معنای خاص خودش رو داره. از قضا جهتداری و انتخاب رو و انتخاب طبیعی رو بعداً که خواهیم دید در قلمرو حیات و تکامل انواع یعنی جانداران و جانوران خیلی ملموستر، بهتر و مشخصتر و روشنتر میشه دید. در نتیجه تأثیر متقابل ثابت سیستم‌های اصلی مورد بحث، قطرات اولیه حیات، ساده ترین مبانی حیات به نام کواسروات، افزایش تدریجی در شماره این سیستم حاصل شد. اما این افزایش همیشه تحت کنترل شدید یک انتخاب صورت گرفت. در نتیجه کارآمدترین سیستم‌ها را برای تکامل بعدی ابقا کرد، به طوری که کیفیت سازمانبندی آنها همیشه در جهتی خاص تغییر می‌کرد. ملاحظه می‌کنیم که اصلی ترین ابزار و مکانیزم تکامل در دنیای جانداران همین پدیده انتخاب طبیعی است. دقیقاً نظیر راننده‌ای که مثالش رو زدیم، بر سر 4 راه‌ها انتخاب می‌کرد و معلوم بود که دنبال چیزی هست. این پدیده اینقدر واضحه که باز استاد اوپارین تأکید میکنه که موضوع بسیار مهم این است که طبیعت زنده از میان این امکانات پرشمار 4 راه‌های متعدد فقط یک ترکیب ویژه را انتخاب کرده است. بنابراین می‌بینیم که این پدیده انتخاب که در اینجا انتخاب طبیعی نام داره چقدر
مبین سمتداری و جهتداری تکامل در این قلمرو هست، به نحوی که از میان انبوهی از موجودات فقط اصلح ترین اونها، یعنی شایسته ترین اونها برای بقا انتخاب می شود. در همین رابطه است که پروفسور اوکارین، یعنی در تشریح ویژگی های حیاتی، نادیده گرفتن اونها رو توسط دانشمندان، نادیده گرفتن این جهتداری و این انتخاب طبیعی رو که خاص قلمرو زیست شناسی است، مقدمه‌ای میدونه برای افتادن به یک سری تحلیل‌های غلط، تحلیل‌های صرفاً بر پایه فیزیک و شیمی که حاصلی جز بنبست برای دانشمندان نداره و این واقعیت رو تأکید میکنه که سلسله واکنش‌های بیوسنتز بر اثر سازمان ویژه اجسام زنده به سمت هدف خاصی متوجه است و در امتداد خط سیر توالی جدا معینی از واکنش‌ها پیش می‌رود. توالی جدا معین. ملاحظه می‌کنید گذار از نامعینی‌گری، بی‌سمتی به جانب تشخیص مسیر و تأیید جهت جدا معین که خب جدا هم قابل مطالعه است و امر بسیار مهمی در فهم تکامل حیات محسوب میشه. بعد باز تاکید میکنه که پذیرش این هدف خاص، چون یک دانشمند ماتریالیست این حرفو میزنیم، برای احتراز از اشتباهاتی است که تا اندازه‌ای در رشته‌های علمی عمومی محسوب می‌شود. این همین اشتباه رو می‌کنه. چرا که اینجا نگرانی که از این هدف کسی چیز دیگری، مثلا یا آدم غیر ماتریالیست چیز دیگری در میاره. طبیعی است که ما تاکید می‌کنیم در اینجا که این جهتداری و داشتن هدف و جهت خاص بسته به پذیرش این فرد یا اون فرد نیست، یک واقعیتی است مستقل از ذهن ما که در همه جای تکامل هست، منتها نظر استاد رو در اینجا که محسوس‌تر هست در قلمرو پدیده‌های حیاتی، چون پیچیده‌تر شده جریان، محسوس‌تر و ملموس‌تر شده، این امر انتخاب بیشتر جلب کرده. چرا؟ برای اینکه خودش تاکید میکنه باز که حیات از میان این میدان وسیع امکانات خط سیرهای بیوشیمی را پیش گرفته و متابولیسم بیولوژیک مجموعاً همیشه در یک جهت جریان می‌یابد. کما اینکه دیدیم سیستم‌های کارآمدتر حیاتی رو تحت کنترل شدید یک انتخاب باز توصیف کرد و باز ادامه میده که سیستم‌های مزبور در پروسه تکامل تدریجی سمت یافته امتیاز مسلمی داشتند و بنابراین عمل انتخاب در میان صورتبندی‌هایی که به وجود آمدند موقعیت ممتازی را اشغال نمودند. افزایش تدریجی همیشه تحت کنترل شدید یک انتخاب صورت می‌گرفت و این امر فقط کارآمدترین سیستم‌ها را برای تکامل بعدی ابقا می‌کرد. اگر خود کتاب رو خونده باشیم می‌بینیم که این مسئله جهتداری و حرکت یک جهت مبتنی بر انتخاب چقدر واضح و عیانه در بررسی قلمرو حیات. ولی ما طبیعی که در اینجا متوقف نمیشیم، باز میریم سراغ مرحله اجتماعی تکامل. اونجا هم میبینیم که حرکت یک جهت است، برگشت ناپذیره.